بر بکنم و جنبندی بکنم، اون عرب اسرائیلی که دست به سلاح نمیبره، شهروند اسرائیلی هست، بیمه های اجتماعی یعنی یارانه یک دلاری نمیگیره، یارانه 1000 دلاری در ماه میگیره. دقت میکنید؟ شما که دارید سنگ فلسطینیون رو در حال حاضر به سینه میزنید، الان وضعیت فلسطینیون، اعراب فلسطینی در اسرائیل هزاران هزار برابر بهتر از ایرانی هست که الان آواره پناهجو و پناهنده سیاسی هستش که زیر آنچه زور و زر و تزویر و زن ستیزی هستش به کشورهای دیگه رفته، که حتی نمیگه من به چه گونه 8 میلیون از کشور خارج شدن، 150 هزار تا نخبگان و تحصیل کردگان از کشور خارج میشن. بحث رو میگید به ایران نکشید، بحث فقط اسرائیله. بحث اسرائیل رو نگاه بکنید، نکنید نهادینش سوسیال دموکرات نهادینش است، اولین کشوری که در دنیا جزء اولین کشوری بوده واکسیناسیون شده، اعراب اسرائیلیش هم همینطور، حتی به غزه هم دادن، به سوریه هم دادن، به لبنان هم دادن، فایزر رو دادن. 2 میلیارد دلار به حساب بودجه اسرائیل رفته. بهتر بر اینه که از اون نجات پرستی، از اون شستشو مغزی، از اون چه که در این 42 سال در بین جوانان گذشته که اونا رو تدریس کردن، اینجور بار آوردن، امتحان ازشون گرفتن به چه گونه عمل بکنن، برگردیم. جوانان هوشمند ایرانی الان به حقیقت پی بردن، کسانی که آنانی که دشمن پنداری میکنن، اسرائیل رو دشمن میپندارن، دوست آنان است. همینطور که در تسلیحات ایران و عراق به چه گونه عمل کردن، آمدن ایران گیت، تسلیحات آمریکایی بود، حالا ممکنه دو برابر قیمت آمدن و به ارتش ایران در اون موقع کمک رسوندن، رئاکتور اتمی صدام را زدن، اگر در اختیارشون بود الان ایران کجا بود. سوم از این، در حال حاضر تأسیساتی که اینها دارن ایجاد میکنن، سپاه قدس داره ایجاد میکنه، آن ماجراجویی که در حال حاضر در آب، خاک و دریا داره ایجاد میکنه، یک ماجراجویی هستش که صحبت از مرگ بر اسرائیل و پرچم سوزان و اینا غیره نیست. جوانان هوشمند ایرانی و تحصیل کردگان، نه افرادی که در حال حاضر دستمزد دارن میگیرن، بلکه افرادی هستند، فرزندان کوروش، افرادی هستند، ایرانیان، جوانان ایرانی پی بردن، دوستان آنان که هستن و دشمنان او چه هستن.